دیروز در دهه نورافطور جماعت وحدت نویای وخش نورالدین فیض‌الدین و دو برادرزاده او قابل جون و قاسم جون فیض‌الدین‌فر را به خاک سپردند. این مهاجران همراه با سه زاده دیگر تاجیکستان هفته گذشته در پی زهرآلودشوی در گرمخانه ولگاگراد روسیه به هلاکت رسیدند. جسدهای همه آنها که از ولایت ختلان بودند صبح 30 ینور به وطن انتقال داده شد. دیروز منزل فیض‌الدین‌فر در دهه نورافطور که میبایست بهار امسال توی خانه میشد ماتم داشت، زیرا به این حمله یک باره 3 تابوت را آوردند. کلونیشو اونش تولد 85 چند هموش 3 خاصه داره یا 23 داره. سه 4 فرزنده. ادو تگاش اکن برای روزی حلال کنیم بریم کار کنیم بریم خواندارش کنیم که های نصیب فلاکت نصیب بودشتگی هم دست خداوند امانت شده همونجا چیکار مادرش هم نه جراحی برمده بود 3-4 روزی بسیار وضعیت اون بزرگتره ما رو همین گفتن که در همون تپلیسه هم خیلی چیشته ای گازی بالون گازی از چیز همیتا چیشتن مدهوشتن بهوشتن همیتا دیگه هیچ کاری نمی‌کنه هم یک کسی اخیرون گوشتن که چیشته است در از داش کسی که اون دبود هم اون بهوشتن و میگه در رنیمت هم ولگاگراد میگه خواب کنه میگه او باهاش آمد نه اومد که خداوند میدونه بهار میمدن کلونیش زن میداد اون خونه‌اش کیسه اون خونه رو به همراه کیسه داد انا قابل جان انا دیمش 1002 بود اگه گفتن که بیان توی میکنیم ایش دادرشون 85 بود 4 گودک داره خیلی همشو در یک خونه 23 گودک در یک خونه هر چه گفته بود یکی زن میتم هر چه گفته بود که یکی زن میتم خیلی که نصیب نبوده فلاکت دستش. نزدیکانشون میگویند هنوز درباره چگونه فهمیدن فرزندان خود اطلاع پوره ندارند. فقط همین را شنیدند که در گرمخانه چه حادثه رخ داده است. خانواده فیض‌الدین‌فر در نویای وخش گفتند فرزندانشان در روسیه به طور قانونی در یک شرکت کار میکردند، اما تصمیم ندارند که به ضد آن شکایت برند. در رابطه با مرگ 6 مهاجر تاجیک مقامات تفتیشاتی ولایت ولگاگراد با اتهام از بی‌احتیاطی به هلاکت رسانیدن بیش از 2 نفر پرونده جنایی آغاز کردند. این بند قانون همچون جزا تا 4 سال زندان و یا کارهای اصلاحی به همین مدت را پیش بینی میکنند.